Hello, welcome to Math Home. We have lesson 6 today. Assalamu alaikum, خوش آمدید به Math Home. امروز ما درس ششم داریم. Creating and solving equation with variables on both sides. اینا معناش چی هستن؟ اینا میگوین که ما معادله را ایجاد میدیم. ایجاد و حل کردن معادله با متغیر در هر دو طرف. اینا میگوین که ما معادله را ایجاد میکنیم. از word problem اینا رو میتن از معادله رو ایجاد میدیم و بعد معادله رو حل میکنیم که variable متغیر در دو طرف است. مثلا چی معنا داره؟ اینا میگویم که اگر 2 تا x میباشه و جمع 5 با 3 تا x میباشه و جمع 2، این میگه که variable متغیر نمیشد متغیر عکس شد. و یا از برای وقتی که در وقت مثلا که ما میگویم که ما در چند ساعت میرسم و چند وقت میگیره که ما در یک جای برم، اینا را چی نوشته میکنیم که چی مثلا time وقت میگیرم، اینا را نوشته میکنیم چی. اوکی. سو الان اینا یک سوال میخوایم. پیش از که سوال به پیش ببریم به که چند لغات ها رو تکرار کنیم. vocabulary لغات، variable متغیر، equation معادله یا مساوات، با پشتو مساوات میگه، equal مساوی برابر، addition جمع اضافه، division تقسیم، subtraction تفریق، moving اسباب کشی، negative منفی و پازیتیو مثبت. اوکی، نمی لغات های ما شد. بیا که سوال بخونیم که one moving company charges $800 plus $16 per hour. اینا چی میگه؟ میگه که یک کمپانی هست، مثلا شرکت است، یک شرکت که امروز شما کمک میکنه که وقتی که کوچکچی میکنین اینا $800 میگیره و $16 هر ساعت که تیر میشه $16 در ساعت میگیره. مثلا شما چند تا کسا میایه، شما $800 برش دادین و بعد از او هر ساعت که تیر میشه اینا $16 برایتان چارج میکنه. $16 از پیشتان میگیره که 800 میگیره و باز $16. حالا دیگر کمپانی هست. another company charges $720 plus $20 per hour. میگه کمپانی دیگه است که اینا از پیشتان $720 میگیره و 21 در هر ساعت که تیر میشه هر ساعت بعد $21 سرتان چارج میکنه. مثلا که شما یک جای زنگ میزنین hello how can I help you, this is moving company. ما یک کس را کمک دارم که امروی کوچکشی ما کمک کنه. ما $800 از پیشتان میگیریم و بعد از او $16 در هر ساعت بعد یک $16 از پیشتان میگیریم. دیگه کمپانی زنگ میزنه نمیتونه براتون میگیره. الا میگه at what number of hours will the charges by both company be the same. اینا میگه که از چند ساعت بعد و چند ساعت میگیره. از چند ساعت بعد will the charges by both company قیمتی هر دوی کمپانی برابر میشه. از چند ساعت بعد هر دو کمپانی قیمتش چی وقت برابر میشه؟ از چند ساعت بعد. چند ساعت میگیره که قیمتی هر دو کمپانی برابر شه. اینو میتونه برات میگم چند ساعت شاید بگیره که قیمت هر دو کمپانی برابر میشه. خب باید که سوال بفهمیم که چی میگیم. که نوشته میکنیم که اینجا کمپانی ای را نوشته میکنیم و کمپانی بی را نوشته میکنیم. خدا کنه که شما خطا را نوشته کرده باشید. متاسفانه تختی کلان ندارم که چی کنم. باز اینجا نوشته میکنیم که کمپانی ای. اینجا نوشته میکنیم کمپانی شرکت اول، شرکت ای، کمپانی ای چند ساعت میگیره؟ 800 و جمع $16 در ساعت میگیره.
اینجا نشته میکنیم پر آور. 16 دلار پر آور میکنه. و کمپانی بی، کمپانی بی چند میگیره؟ 720 دلار و جمع 21 دلار در ساعت میگیره. اوکی. حالا اینا میگوین که هر دو تا کمپانی از چند ساعت بعد هر دو تا کمپانی برابر شود. اینجا ما نوشته میکنیم که کمپانی A مساوی میشه با کمپانی B. از این خاطر اینا را برابر میسازیم که ما وقت پیدا میکنیم که چند ساعت بعد و قیمتش چند میشه. خب حالی کمپانی ای ما چی بود؟ 800 و جمع 16 تی. وقتی که ما وقت حساب میکنیم 16 تی بود. کمپانی ما چند بود؟ 720 دلار و جمع 21 تی بود. اوکی. حالا نمیگوی که اینا که گفتن که variables on both sides که با متغیر در هر دو طرف. حالا متغیر ما چی هست؟ تی هست. variable ما چی هست؟ هر دو طرف است. الان که سوال ما حل میکنیم که باید که سوال چطور به پیش ببریم. باید که متغیر یا variable ما یک طرف باشه. هر دو طرف که باشه ما نمیتونیم که چطور حل کنیم. باید یک طرف باشه. باید وریبل ما یک طرف باشه و نمبر ما شماره ما دیگه طرف میشه. حالا چی کار باید کنیم؟ با 16 تا تی هم منفی کرده میتونیم از دو طرف که باید 16 را از این طرف منفی کنیم که ما متغیر یا وریبل ما یک طرف شود. و یا اگر 21 ما منفی کنیم که وریبل ما انمی طرف میشه. از دو طرف شما اینمی سوال به پیش رفته میتونیم. و ما 16 تی را چی میکنیم؟ منفی میکنیم از این خاطر که 16 تا از 21 کم است. از این خاطر اگر 21 ما منفی میکنیم اینجا ما منفی با روبروی منفی نمبر میشه. من نمیخوام که روی منفی نمبر کار کنم الان. و من میرم 16 تا تی از دو طرف منفی میکنم. اوکی. 16 تا تی ماینس 16 تی منفی 16 تی ماینس 16 تی از دو طرف 16 تی ماینس 16 تی منفی ما تی از ما بین رفت و ما ماندیم 800 مساوی میشه 720 21 ماینس 16 چند میشه؟ 5 جمع 5 تی ماندیم. خب حالا تی ما در یک طرف شد. خوب شد. حالا ما میگوییم که شماره ما نمبر ما در دیگه طرف بیاید. الان میرم که 720 از تو طرف منفی میکنیم که نمبر ما یک طرف بمانه و وریبل متغیر ما دیگه طرف بمانه. منفی میکنیم 720 از دو طرف منفی 720 از دو طرف رفتن. اوکی. اینا از مایده 720 منفی 720 از ما بین رفت. اینجا مانده 5t چند مانده؟ 800 ماینس منفی 720 80 مانده. آلی چی هسته؟ چی کار باید کنیم؟ آخرین 5 تا تی 5 ضربی تی هسته. برعکس ضرب چی هسته؟ تقسیم. هر دو طرف میرم که با 5 تقسیم میکنیم. 5 تقسیم کردیم و 5 از ما بین رفت. تی ما چند شد؟ 16. 8 که در 5 تقسیم میکنیم تی ما 16 شد. سو یعنی که بعد از 16 ساعت قیمتشان برابر میشه. ولی اینا میگوی قیمتشان چند است. ما میفهمم که قیمتشان پیدا کنیم. قیمتشان چند است؟ خب 16 چی بود؟ قیمتشان چند است؟ اینجا میاییم سوال ما بود. اینو بره پس ما پاک میکنیم. 16 چی بود؟ 16 چی بود و اینجا 21 چی بود. اوکی.
تی ما چند است؟ 16 است. تی را در عوض تی 16 نوشته میکنیم که قیمتش پیدا کنیم. اوکی؟ اینجا تی را پس میبرم، در عوض تی 16 نوشته میکنیم و در عوض تی 16 نوشته میکنیم. 16 که 800 16 ضرب 16 256 720 21 ضرب 16 336 که الان چند میشه کلش؟ 1000 از دو طرف 1056 1056 میشه. اینجا نوشته میکنیم که after 16 hours both companies will charge $1056. اوکی، اینا میگوین که بعد از 16 ساعت after 16 hours both companies will charge $1056. بعد از 16 ساعت قیمت هر دو کمپانی $1056 میشه. اوکی، خدا کنه که ویدیو رو شما رو کمک کرده باشن. اگر شما کامنت داشته باشین پایان نوشته کنین. روز خوش داشته باشین و دیگر انتظار بکشین.